800 سال پیش در قرن 13 میلادی مغول‌ها به ایران حمله کردند و یک خاطره وحشتناک و وحشت آفرینی از ویرانی گذاشتند روی تن و روان ملت ایران. در 3 حمله ظرف 40 سال کشتن و سوختن و غارت کردن و خراب کردن و دفعه اولی هم که آمدن و حمله این کارا کردن و رفتن. دفعه آخری که آمدن دیگه نرفتن، موندن. این اون تاریخی که شنیدیم و درست هم هست. تو این ویدیو میخوایم این 2-3 خط قصه رو بازش کنیم، ببینیم مغولا دنبال چی آمدن اینجا، کی چطوری آمد و بعد که آمدن چی شد، چند وقت بودن، چی شد که موندن چی کار کردن و خلاصه اینکه آخرش چی شد. داستان مغولان و ایران اونطوری که خیلی نشنیدیم. تاریخ رو خیلی وقتا داستان فرمانروایان و شاه‌ها و اینا میخونیم. یه کسی شمشیر زد فلان شاهو کشید پایین، خودش شد شاه، بعدم پسرش و پسرش تا یه قرن بعد یکی دیگه آمد اینو کشید پایین و باز از سر نو. غلط هم نیست، اما خب تنها راه خوندن تاریخ این نیست. خودمونم دیدیم گاهی وقتا هم تاریخ از روی مثلا ایده ها و اندیشه ها میخونیم. پادشاهی مطلقه حاکم بود، بعد پادشاهی مشروطه شد، بعد جمهوری شد، بعد انقلاب شد، بعد امپراتوری برگشت، بعد دوباره جمهوری شد. یعنی اندیشه ها و نظام های سیاسی و اینا رو مرور میکنیم که مثلا از پی هم میان و این هم راه درستیه. یه جور دیگه هم هست که میشه تاریخ رو مرور کرد، جورای بیشتری هم هست، ولی یه جور دیگه هم برای من خیلی جالبه، مخصوصا برای یه منطقه های این خیلی معنیدار هم میشه، معنیدارتر هم میشه، مثل منطقه ما. اونم از زاویه راه هاست، راه‌های تجاری. چطوریه که تاریخ اروپا رو مثلا میخونیم سری میریم سراغ رودخانه ها. ما داستان آلمان رو با قصه 3 رودخانه تعریف کردیم، داستان وین رو میگفتیم قصه رودخانه. تو قصه اروپا هر وقت میگیم سراغ رودخانه ها میریم. تاریخ ایران رو هم که ببینیم، حالا رودخانه خیلی نبوده توش، ولی در 2000 سال از قرن دوم قبل از میلاد تا سال 1700 حداقل، تو این دوره وقتی تاریخ ایران رو میبینیم حداقلش اینه که یک چشممون باید به راه‌ها باشه. همیشه خیلی تاریخ خوندن رو متفاوت و جالب‌تر کرده اینطوری دیدنش، برای من حداقل. در نگاه کلی‌ترش اینطوریه که نگاه کردن به اینکه کشور پولش رو از کجا میاره. ما الان مثلا خب داریم زندگی میکنیم، میگیم ایران الان به چی سر پاس پولش رو از کجا میاره. در این 1 قرن گذشته داستان اینه که پول از زیر زمین در میاد عمدتاً دیگه، مستقیم یا غیر مستقیم از گاز در میاد، از نفت در میاد، از معادن در میاد. قبلش چی بوده؟ این حالا پرسشیه که زیاد میخوایم توی کانال تو ویدیوهای مختلف بهش برگردیم. در قرنهای دور قبل از داستان نفت و منابع و اینها، ایران چیز خاصی برای فروختن و صادر کردن نداشت، ولی موقعیت خیلی مهمی داشت، یعنی نقشه راه‌ها. یکم لنزمون رو باز کنیم، می‌خوایم قصه مغول رو بگیم ولی ربط داره. یکم لنزمون رو باز کنیم، ایران رو وسط یک شبکه‌ای از راه‌ها می‌بینیم. نه اینکه حالا همه راه‌های مهم جهان از ایران رد می‌شدن یا ایران مهمترین بود در راه‌های ابریشم، اینطوری نه، ولی یک شهرایی از ایران در این مسیر نقطه‌های مهمی بودن. یعنی سر کنترلشون جنگ زیاد می‌شد. مثلا می‌دونیم قبل از اسلام 700 سال بین ایران و روم جنگ بود. بین ایران باستان و روم باستان جنگ بود، از جمله سر کنترل راه‌های ابریشم، سر شهرهای مهم در این مسیرها. مسیر شبکه‌ای از راه‌های تجاری معروف بود به راه ابریشم که خودش اصلا روی استخوان‌بندی راه شاهی باستانی بود، مسیری که داریوش هخامنشی توش سیستم راه‌ها رو برقرار کرده بود. این همون مسیری که اسکندر توش به ایران حمله کرد، از اون سرش به ایران حمله کرد. در شکل راه ابریشمش حالا خیلی کلی بخوایم بگیم، مسیری که چین رو وصل می‌کرد، شمال چین رو وصل می‌کرد، از آسیای میانه و خراسان و ایران وصل می‌کرد، از اون طرفتر به روم و به اروپا. بعد در قرن 7 یعنی سالهای 600 و اندی دیگه، بعد از 700 سال که ساسانیان و ایران و روم آخرش در قالب ساسانیان و امپراتوری بیزانس خیلی دیگه زدن و کشتن و با هم جنگیدن و اینا، عرب‌های مسلمان آمدن و از این وسط از بین این 2 قدرت سر برآوردن و قدرت رو گرفتن و قدرت رو که رفتن سراغ کجا رفتن؟ سراغ شهرهای مهم همین راه‌ها. یعنی اونا هم رفتن سراغ همین شبکه. اسلام هم تو این مسیر اومد رفت تا هند.
مسلمانان عرب شروع کردن کنترل تعداد زیادی از این شهرها رو گرفتن، از دمشق و لب مدیترانه تا خراسان بزرگ و آسیای میانه. بعدم پایتخت رو اینطوری که تعریف کردیم آوردن بغداد، دوباره بازار و مرکز تجاری. بعدترم اولین حکومت‌های مستقلی که در ایران سر برآوردن بعد از اسلام در همین مسیر بودن، تو همین مسیر راه ابریشم بودن، تعداد زیادیشون. کنترل مسیرهای تجاری دستشون بود، شبکه تجاری که البته همراه کالا کلی هم آدم و کلی هم ایده و اینها توش منتقل میشه. حالا اینو داشته باشین. بیایم قرن 13، بیایم اول قرن 13، سالهای 1200 خورده ای. اون موقعی که مغول‌ها دارن پا میگیرن. قصه مغول‌ها رو شنیدیم دیگه. مغول‌ها شروع کردن از سرزمین‌هایی که بودن، اون بیابون‌های استپی که بودن، چین رو گرفتن و دارن میان به سمت غرب خودشون، به سمت آسیای میانه، تو همون مسیر استپ. دنبال چی دارن میان مغول‌ها؟ این مقدمه رو اصلا برای چی گفتیم؟ برای همین. مغول‌ها تو چه مسیری دارن میان و دنبال چی دارن میان؟ تو همون مسیر راه ابریشم دارن پیشروی میکنن. تو همون مسیری دارن میان که 6 قرن پیشش اسلام تو همین مسیر در جهت برعکس رفته بود به سمت شرق. مغول‌ها همونو دارن از شرق میان به سمت غرب. مسیری که برای کالا بود، از همه مهمتر زمانی برای ابریشم بود که از چین بیاد در ایران ساسانی روش نقش و نگاری بخوره، پارچه‌های گران قیمتی بشه، بیاد بره در اروپا استفاده بشه. مسیری که مسیر آدم‌ها بود، مسیر ایده‌ها بود، البته مسیر بیماری‌ها بود. و در طول این مسیر امپراتوری‌های آمدن، پادشاهی‌های آمدن، بر افتادن، جون گرفتن. و حالا در سده‌های میانه در قرون وسطا مغول‌ها دارن از اونجا میان. اینو برای این گفتم که به این فکر کنیم اگه رسیدیم به این که چرا مغول‌ها به ایران حمله کردن، بالاخره ایران هم قدرتی بود، ایران خوارزمشاهی از نظر شکل و شمایل حکومت و وضعیت جامعه و اینا از مغول‌های بیابانگرد کوچنشین خیلی پیشرفته تر بود. ولی چرا، با چه انگیزه‌ای مغولی که حالا چین رو گرفته بود چرا فکر کرد حالا بیام این طرف رو بگیرم؟ به خاطر اینکه این ادامه مسیر راه ابریشم بود. مغولا چین هم گرفته بودن، حالا اون مزه اون پیروزی هم رفته بود زیر دندونشون و با ویژگی‌های چنین حکومت‌های و سرزمین‌هایی هم آشنا شده بودن. و البته اینم هست بعضیا میگن که مغول اول جنگ هم نمیخواست، یعنی اینم باز ظاهر این فکر رو تایید میکنه که دنبال چی بود و برای چی تو این مسیر بود. اصلا بعضیا میگن، بعضی از سندهای تاریخی میگن که مغول دنبال تجارت بود، اولش طرف ایرانی بود که سطح تنش رو برد بالا. چرا اینطوری میگن؟ یه خورده داستانای متفاوتشو ببینیم. میگن رابطه اینها، یعنی رابطه چنگیز خان مغول و سلطان محمد خوارزمشاه، اول اصلا قرار بود رابطه تجاری باشه، صلح باشه، صفا باشه، نامه‌نگاری محترمانه داشتن و اینها، تا واقعه اترار پیش آمد. فرستادگان چنگیز، یعنی هیئت نمایندگی مغولان، آمده بودن بازدید هیئت ایرانی رو پس بدن. 450 تا بازرگان و تاجر و اینها با کلی هدایای نفیس آمده بودن به قلمرو خوارزمشاهیان در شهر اترار. حاکم اونجا گرفت اینا رو کشت، اموالشون هم مصادره کرد. یکیشون در رفت به چنگیز گفت آقا اینطور شده. چنگیز گفت آره خیلی خوب، خودت خواستی. رفت بالای یه کوهی، گفت ای خدای ترک و تاجیک بیا به کمک من میخوام برم انتقام بگیرم. خیلی حرف هست سر این که خود چرا اون حاکم اینها رو کشت. آیا به دستور سلطان محمد خوارزمشاه کشت؟ سر خود کشت؟ هوشمندانه پیش دستی کرد خوارزمشاه؟ یا احمقانه تن به تله داد؟ اینا هر کدومشون میشه خودی براش ادعا دید و ادعای تاریخی پیدا کرد، داستانش هم مفصله. ولی بعضی از این تصمیم دفاع میکنن، یعنی میگن به فرمان سلطان محمد خوارزمشاه بود که کشت، سر خود نکشت. بعدم که چنگیز دوباره فرستاد، دوباره گرفت سفیره رو کشت، ریش همراهانش هم داد تراشیدن که چنگیز حساب کار دستش بیاد. و میگن بعضیا که کار قابل دفاعی کرد، کار قابل فهمیدنی کرد، به خاطر اینکه فکر میکرد چنگیز به هر حال بهش میخواد حمله بکنه و میگفت بهتره که من اینو تحریکش کنم که حمله رو وقتی بکنه که هنوز خیلی دیگه قوی نشده، هنوز همه منابع چین رو به چنگ نیاورده. اون موقع باهاش رو در رو بشم، شانسم برای مقابله بیشتره. من نمیدونم چی درسته، کدومی که از اینا درسته. واقعا وقتی آدم زیاد نمیدونه خیلی احمقانه است که مثلا بخوام بگم این به نظر من درسته. من واقعا نظری ندارم، ولی نتیجهش خیلی فکر کنم تفاوتی هم نداره. نتیجهش اینه که
چنگیز حالا چه از قبل برنامه‌اش این بود، چه نبود، چه درست بود، چه غلط بود، الان دیگه نمیتونست به ایران حمله نکنه. رفت سپاهش رو جمع کرد، با منطق مغولی دیگه سپاهش رو جمع کرد و در سال 1219 آمد به سمت ایران. 3 پسر داشت، هر کدوم فرستاد یه طرفی و خودش هم رفت به سمت بخارا. اول همون اترار یا فاراب، شهری در کنار راه ابریشم بر کرانه سیهون در قزاقستان امروز. چند ماهی محاصره و مقاومت و نهایتاً سقوط و این شد اولین شهر ایران که مغول‌ها گرفتن. کل مردم شهر رو کشتن، حاکم رو شکنجه کردن، یعنی تو گوشش و تو حلقش نقره داغ ریختن و اینطوری ازش انتقام گرفتن و بعد زدن به جند و خوجند و بناکت و بخارا و دیگه هر کی که نمیتونست به جنگه کشتن، شهرم ویران کردن. بعدم سمرقند و بدون دردسر اونجا هم گرفتن و سلطان خوارزمشاه هم دید وضع اینطوره، فرار کرد. 2 از سرداراشو چنگیز فرستاد دنبال اینها، اینم فرار کرد رفت جزیره آبسکون وسط دریای کاسپیان و همونجا هم از دنیا رفت، همونجا مرد سلطان خوارزمشاه. البته خوارزمشاهیان اینجا تمام نشد، حالا ادامهش رو میگیم چی شد. پسرای چنگیز هم 2 دیگه شون رفتن خوارزم و اونجا رو گرفتن و ویران کردن و کلی شهر دیگه، مرو و نیشابور و اینا رو هم گرفتن. حالا نیشابور هم قصه‌شو میگیم چه کردن باهاش. اصلا رو نقشه شهرهایی رو که ویران شدن ببینیم میبینین تا کجا اینا آمدن، چون آمدن آذربایجان رفتن، همدان رفتن، یعنی خیلی این طرف در آمدن. ولی گرفتن خراسان ضربه خیلی بزرگی بود، مخصوصا خود نیشابور. هم در شاهراه جاده ابریشم و اینا بود، هم نیشابور خودش شهر خیلی مهمی بود. جمعیت زیاد، وفور نعمت، رونق تجارت، عمارت‌های باشکوه، مدارس زیاد، کاروانسرا، خانقاه، خیلی از نظر تنوع فرهنگی و جمعیتی و دینی شهر مهمی بود اون موقع. و مغولا که حمله کردن، حالا بعد از خود کش و واکش و اینا، همه مردم رو جمع کردن در یک صحرایی، 400 تا صنعتگر رو میگن نگه داشتن، بقیه رو کشتن. چنان کشتن، چنان ویران کردن شهر رو، شخم زدن میشد کشاورزی کرد توش. فقط هم تصادفی نبود که میشد کشاورزی کرد توش، اصلا میگن در یاسا، در قوانین چنگیز آمده بود که مغولا شهرنشین نباید بشن که عادتهای بیابانگردی و جنگ و اینا از سرشون نیفته، باید هر جا رفتن بزنن بیابون درست کنن، چراگاه درست کنن، این کارا رو بکن. خیلی گرفتن و خیلی خراب کردن، ولی حکومت خوارزمشاهیان اینجا تمام نشد. جانشین سلطان محمد خوارزمشاه جلال الدین خوارزمشاه بود. این جنگید، هرچند این هم شکست خورد ولی نمرد، کشته نشد، در کنار رود سند شکست خورد، به طرز معجزه آسایی، افسانه واری در رفت، فرار کرد و حالا این بعداً دستاویز کلی قصه شد که حالا جلوتر بهش میرسیم. چنگیز هم یه خورده پیروزی‌ها اینا رو به دست آورد و بعد برگشت به همون مغولستان خودشون و بعد از مدتی هم از دنیا رفت. این حمله اول مغول‌ها بود به ایران در زمان خود چنگیز. رفتن 10 سال بعد دوباره آمدن. پسر چنگیز اوکتای در قدرت بود، این دفعه هم آمدن، باز دوباره کلی خراب کردن و کلی گرفتن و کلی کشتن و اینها رفتن. باز دوباره 20 سال بعدش برگشتن. 40 سال بعد از حمله اول در 1254. این بار به دستور منگوقاان و در واقع با حمله هولاکو به ایران. هولاکو نوه چنگیز حمله کرد به ایران. این اون حمله‌ایه که دیگه مغولان آمدن و سوختن و کشتن و اینها، ولی نرفتن، موندن. این هولاکو خان در ایران موند و شروع کرد در ایران حکومت کردن، حکومتی که بهش میگیم ایلخانان ایران. تو این حمله که آمدن غزنین و کابل و سند و زابلستان و اصفهان و از اون ور تا دیاربکر و اینا رو هم گرفتن. تو این مدت جلال الدین خوارزمشاه میگن خیلی تلاش کرد که یک ائتلافی درست بکنه از همه اینایی که باید میترسیدن از حمله بعدی مغول، از اسماعیلیان تا خلیفه عباسی در بغداد، تا سلاجقه روم، تا حاکمان ارمنی شام. به همه اینا میگن پیغام اتحاد داد ولی موفق نشد. اینا خیلیشون اصلا خطر رو جدی نگرفتن و اینم نتونست اینا رو متحد کنه و البته که مغول آمد و ترتیب همشون رو داد.
این حمله سوم بود 40 سال بعد از اولین حمله چنگیز به رهبری هولاکو خان. یعنی حمله مغول به ایران یه حمله نیست، بین اولی و آخری 40 سال فاصله است. و این حمله سومونی هم میشه که هم میاد بساط حکومت اسماعیلیان رو در ایران جمع میکنه، هم خلافت عباسی بغداد رو مهر انقراضش رو میزنه. اسماعیلیه یک فرقه‌ای بودن از شیعیان، یک گروهی از شیعیان که تا 12 تا امام اعتقاد نداشتن، به 7 تا امام اعتقاد داشتن. من قبلا فکر میکردم که مثلا شیعه که میگیم همین شیعه که میشناسیم دیگه، همین شیعه یعنی همیشه 12 امامی و اینا. بعد دیدم که نه، شیعه خودش انواعی داره، 4 امامی و 6 امامی و 7 امامی و بعضی از اینا قدرت‌های سیاسی قابل توجهی هم ساختن در یه دوره‌هایی از تاریخ. توی این ویدیو که قبلا هم بهش اشاره کردیم چیزای خیلی جالبی در این باره میگه، اگه که موضوع براتون جالبه. این اسماعیلیان کسایی بودن که و هستن که تا امام ششم رو قبول داشتن، تا امام جعفر صادق رو قبول داشتن. بعدش میگفتن پسر ایشون اسماعیل یا محمد ابن اسماعیل، پسر اسماعیل، اون به امامت رسیده و بعد امامت اینجا تمام شده. بعد حالا اینا خودشون هم دو گروه شدن، بعضیشون میگفتن اسماعیل امام آخره، بعضیا میگفتن نه اسماعیل امام غایبه، یه گروه میگفتن اسماعیل مرده بعدش فرزندش به امامت رسیده. اینا حالا دیگه واقعا داستانایی که تو جزئیاتش نمیخوایم بریم. آخرین پیشوای این اسماعیلیه در ایران، حکمرانی که اینجا داشتن، رکن الدین خورشاه بود اگه اسمش رو درست بخونم. در فاصله حمله چنگیز و حمله هولاکو تو این 40 سال ایشون هم رفت دنبال این که یک ائتلافی، اتحادی بتونه درست کنه، رفت دنبال دولت‌های اروپایی که بتونن همداستان بشن علیه مغول‌ها، ولی اونا همه دست رد به سینه‌اش زدن. هیئت‌های فرستاده بود فرانسه و بریتانیا و جاهای دیگه، ولی اروپایی‌ها هم فکر نمی‌کردن مغول سراغشون بیاد، هم بعضی‌هاشون گفتن که چرا دنبال دردسر باشی، این سگان بگذار همدیگه رو پاره کنن، بعد ما رو خرابه‌های شهرهای اینا آیین کاتولیک رو، کلیساهای کاتولیک رو بنا می‌کنیم. مهمم از حواسمون باشه این حمله مغولا در دوره اواخر دوره جنگ‌های صلیبیه. جنگ‌های صلیبی یک سلسله جنگ‌های 200 ساله بین مسیحی‌ها و مسلمونا. پاپ مسیحی‌ها رو جمع کرده بیان با مسلمونا بجنگن، این سرزمینایی رو که میگن سرزمینای مقدس ما بود و اینا بگیرن. خلاصه این حمله مغول هم داره اواخر اون جنگ‌ها اتفاق میفته. اینو که بدونیم یه خورده شاید راحت‌تر هم بشه فهمید که چرا گفت اروپایی‌ها گفتن بعضیاشون که بذاریم اینا هم دیگه رو بدرن، تهش به نفع ماست. خلاصه ولی به هر انگیزه‌ای بود نیامدن کمک. حالا میامدن هم معلوم نیست که فرقی داشت یا نداشت. تهش این شد که اون سلطان رکن الدین خورشاه هم از مغولان شکست خورد، دژ اسماعیلیون رو هم گرفتن و اینطوری شد که حکومت هولاکو دیگه واقعا همه رو جمع کرد و حکومت ایلخانان مغول رو در ایران تشکیل داد. یه کوچولو تایملاین تاریخ ایران رو ببینیم. از بعد از سقوط ساسانیان در ایران در قرن هفتم حکومت‌های عربی اسلامی داریم، اموی داریم، عباسی داریم. بعد از اواسط دوره عباسی حکومت‌های محلی تو ایران دارن استقلال بیشتری از بغداد پیدا میکنن، خود مختارتر میشن و بعد مغولا سر کله‌شون پیدا میشه، کم کم از شمال شرقی میگیرن میان جلو تا دیگه میمونه این اسماعیلیه و خلافت بغداد که اونم دیگه هولاکو حمله میکنه و جمع میکنه و از اونجا دیگه میگیم حکومت مغولان بر ایران شروع میشه. همونطوری که حکومت مغولان در چین داشتیم، همونطوری که حکومت مغولان در روسیه امروز داشتیم، حکومت مغولان بر ایران هم داشتیم. یعنی زمانی هر ستای این ملت‌های بزرگ این منطقه در اداره توسط مغولان اداره میشد. حکومت بر ایران هم که میگیم دیگه بر ایران بزرگه، از جیهون تا فرات تقریبا دارن بر همه قلمرو ایران ساسانی حکومت میکنن و این نکته جالبیه چون دوباره داره برای از بعد از ساسانی تا حالا همچین اتفاق نیفتاده بود دیگه، یک حکومت مستقلی با مرکزیتی در ایران حکومت بکنه بر قلمروی از جیهون تا فرات. منتها خب در رأسش ایرانیان نیستن، در رأس این حکومت مغولا هستن، ایلخانان هستن که اینا هم 100 سالی در قرن 13 بر ایران حکومت میکنن. مرزاشون از میان رودان هست تا عراق هست و ترکیه امروز و افغانستان و پاکستان و آذربایجان و از همه این کشورهای امروزی مناطقی توی حکومت ایلخانی بوده، اینطوری که متوجه شده. و ایران خلاصه اینطوری وارد دوره ایلخانان مغول میشه.
پایتختشون رو میذارن مراغه. یه زمانی هم پایتختشون تبریز، یه زمانی هم سلطانی است، ولی اول پایتخت رو میذارن مراغه. چرا مراغه؟ به خاطر موقعیتش. چون مغولا، برگردیم اول ویدیو، دنبال تجارت و راههای تجاری بودن. چون اینجا هم مثل همیشه دعوا سر مسیرهای تجاری بود. مسیر راه ابریشم، شهرهای مهم مسیر، و چشم مغول‌ها دنبال اینه که برسن به مدیترانه، دنبال قفقازن، دنبال گرجستانن، دنبال اینور بقیه دنیای اسلامن. و مراغه هم برای تجارت براشون مهمه، هم برای امنیت راههای تجاری مهمه براشون. موقعیتش آذربایجان براشون مهمه. مراغه اون موقع یک مرکز تجمع انسانی مهمی هم هست. و ما اسم مراغه رو الان میشنویم، یه چیزی که یادمون میاد رصدخانه مراغه است. اونم داستانش به همین برمیگرده که حالا بهش خواهیم رسید، ولی تصادفی نیست، اصلا مناسبتش همینه. مستقر میشن در مراغه و بعدم از یه جایی به بعد خانهای مغول، این حاکمان مغول مسلمون میشن اصلا. یعنی یه طوری میشه که همونطوری که مغولایی که در چین حکومت میکردن دیگه حکومت چینی شدن انگار، اینا هم یه جاهایی قاطی میشه فرهنگشون و یه چیزایی میارن به فرهنگ ایرانی اضافه میکنن، یک چیزهایی میگیرن از فرهنگ ایرانی و سیستم دستگاه اداریشون اینها رو هم میبینیم یه خورده حکومتشون هم ایرانی میشه، تا حد زیادی دیگه آخرش ایرانی میشه. هرچند عمر حکومتشون، در واقع عمر خود خانها کوتاهه. عموما اینا زیر 35 سال میمیرن. خیلی آدمایی هن که اهل پارتی و عیش و صفا و اینها بودن و عموما هم بدون اینکه پسری داشته باشن، برای خودشون جانشینی داشته باشن، میمیرن و یه مقدار بی‌ثباتی این میاره توی سیستمشون. حالا به اینها برمیگردیم، ولی اولین چیزی که ما درباره مغول میدونیم و یادمون نره، این حرف درستیه. حالا میخوایم بریم توی ادمنستریشن و اداره و چیزهای مثبتشون و اینا، ولی یادمون نره مهمترین کاری که مغولا کردن در ایران خراب کردن ایران بود. از نظر ویرانگری کاری که با مغول با ایران کرد ضرب المثل شد دیگه. از شرق تا غرب ایران و مرکز ایران هر جا رسیدن شهر رو ویران کردن و کلی از مردم رو کشتن. چرا کشتن؟ کشتن که مراتع و چراگاه و اینها درست کنن. چون زندگی شهری که نداشتن در مغولستان، اون جایی که خودشون بودن، زندگی روستایی هم نداشتن، عشایر صحراگرد بودن، اصلا شهر و زندگی شهری رو نمیفهمیدن، معنی براشون نداشت، نمیپسندیدن. گفتم وصیت چنگیز بود تو یاسا بود که نباید این کارا رو بکنن. اصلا زمین میخواستن برای چرا، چیزی که دنبالش بودن همین بود. نمیخواستن، تو ایران هم نمیخواستن شهرنشین بشن، برای همین خیلی خراب کردن. ولی تنها نتیجه کارشون این نبود که شهر و روستاها رو خراب کنن دیگه. واقعا از نظر روحی و روانی هم ضربه خیلی شدیدی زدن. وقتی مردم میدیدن همه چیشون داره میره، این همه آدم داره کشته میشه، امیدی نمیموند. خیلی ضربه شدیدی بود، ضربه‌ای که واقعا اگر توی ادبیات ما، توی تاریخ ما، توی فهم مشترک ایرانی که نگاه کنیم، ردشو میشه پیدا کرد. تصوف در این دوره میگن خیلی رشد کرد در ایران. میگن عرفان روح و روان آدم‌ها رو آروم میکرد، یک جور تقدیرگرایی تزریق میکرد بهشون که باعث میشد بتونن در مقابل این ویرانی‌ها دوام بیارن، تاباوری بهشون میداد، نابود نشن. ادبیات هم تو این دوره رشد زیادی کرد. بعضیا میگن آدمایی به شعر و شاعری رو آوردن چون مستقیم نمیتونستن حرفشون رو به مغول‌ها بزنن، اعتراضشون رو غیر مستقیم در شعر میگفتن. این شعر معروفه هست، هم مرگ بر جهان شما نیز بگذرد، هم رونق زمان شما نیز بگذرد، در مملکت چو قرش شیران گذشت و رفت، این اوی سگان شما نیز بگذرد. این شعر مال اون دور است. زبان شعر از جانب راوی است که قدرتش کمه، شکست خورده است، نماینده قومی است که مقهور شده، مغلوب شده و خطاب به قوم مسلط شعرش رو گفته. یعنی چشم در چشم سرداران مغول و حکومت مقتدر ظالم دوخته و با او سخن گفته، نه از سر عجز و التماس که تو رو خدا به ما رحم کنید، با آن که ضعیفتره، با آن که شکست خورده، اما قوم پیروز رو تحقیر میکنه. حافظ و مولوی و اینها هم شاعران بزرگ اون دوره هستن، تحت تأثیر جو عرفانی اون دوره بودن. اینها همونطوری که گفتیم حرفاشون رو در قالب شعر میگفتن. کشتار مردم ایران به ویژه در حمله اول و دوم مغول باعث شده بود انقدر جمعیت کم بشه که کشور از نظر اقتصادی دچار مشکل بشه. حالا کشور که میگیم بالاخره مردمانی که در این سرزمین زندگی میکردن دیگه،
کشاورزی که میکردن داغون شد، قنات‌ها و راه‌های آبرسانی و سیستمی که ایرانی‌ها داشتن در طول تاریخ استفاده میکردن خراب شده بود. زمین‌ها رو از بین بردن که مرتع درست کنن برای خودشون. صنعتگر پیدا نمیشد. هر کی بود مغول‌ها برده بودن که اسلحه و وسایل جنگی بسازه برای خودش. خیلی شرایط بدی درست شده بود در ایران. حمله سوم که شد دیگه خیلی کم هزینه تر بود نسبت به اونها. مغول‌ها هم اون رویکرد فقط غارت و کشتار رو نداشتن و آمده بودن که بمونن به حکومتی بسازن که ساختن. حکومتی که گفتم اولش کاملا مغولی بود، بعد ایرانی مغولی شد، بعد کم کم ارتباطش با مغولا کمتر شد، بر میزان ایرانی بودنش افزوده شد. یه مقدار بریم یادگاری های دوره ایلخانان مغول رو ببینیم، یادگارهای دوره ایلخانی رو برای ایران ببینیم، چون هم یادگارهای ملموس زیادی برای ایران مونده از اون دوره، هم یادگارهای ناملموس زیادی مونده. از زمان حمله مغول واقعا هم از همون موقع ما داریم دربارش می‌نویسیم. از همون زمان ما گزارش‌های معاصر داریم تا امروز. در قرن‌های اول، حداقل مثلا 700 سال اول، روایت همچنان همون روایت هجوم و وحشیگری و ویرانی و اینهاست. روایت فتح و پیروزی برای مغول‌ها، چون تاریخ اونا هم دارن می‌نویسن یا دبیران اونها و کارگزاران اونا دارن می‌نویسن خیلی وقتا، و از این ور روایت وحشت و رعب برای ایرانی‌ها و یک قرن حکومت سلطه زیر سلطه مغول. تقریباً تا قرن 20 روایت همینه که روایت غلطی هم نیست، مخصوصاً برای دهه‌های اول، ولی روایت ناقصیه. حکومت مغولان در ایران میگن نیاز به بازنگری داره، هم بین اهل تاریخ، هم بین ما علاقمندان اهل تاریخ، هم توی ادبیات عاممون. یه خورده باید حواسمون باشه که نگاهمون بهش دقیق و درست باشه. اون چیزی که جنایته، اون چیزی که بده و اون چیزی هم که بد نبوده. اون جاهایش هم که برامون فایده داشته الان بعد از دیگه 7-8 قرن میتونیم بهش برگردیم اونطوری نگاه کنیم و دیگه باید بتونیم بهش اونطوری نگاه کنیم، متفاوت نگاه کنیم. از جنایت‌های مغول شنیدیم و درسته، ولی باید به اینم فکر کنیم که آیا همه پیامدهای حمله مغول و حکومت مغول همین بود؟ یعنی خواسته و ناخواسته هیچ نتیجه خوبی نداشت برای ایران. برای بقیه حکومت‌ها هم که نگاه می‌کنیم، دوره‌های پادشاهی ایران هم که نگاه می‌کنیم، باید همینطوری فکر کنیم. حالا مغول‌ها چون غریبه بودن شاید خود راحت‌تر بتونیم اینطوری صحبت بکنیم. نگاه‌های جدیدتر میگن داشت و زیاد هم داشت. حتی حالا جلوتر میگن در احیای تمدن ایرانی دوره ایلخانی بسیار دوره موثری بود. شاهنامه توش احیا شد. مرزهای ساسانی گفتم احیا شد دیگه، حکومتی از جیهون تا فرات. رویکردهای جدید به دوره ایلخانی نشون میده که همه داستان این نیست که اینا اومدن حمله کردن و کشتن و بردن، و حتی همه داستان این نیست که ایرانی‌ها مهار کردن خشونت مغول رو. دیوان ایرانی مهار کرد خشونت مغول رو. این درسته، این حرف غلطی نیست، ولی فقط این نیست. چطوری باید نگاه کنیم اینو؟ یک کارش اینه که نگاه کنیم به سیستم حکومت کردن مغول‌ها. اینا اصلا چطوری حکومت میکردن؟ نظام اداری و دیوان سالاری اینا چطور بود؟ اینا اومدن نظام حکومتی ایران رو استفاده کردن کامل، چون اصلا عملی پرکتیکال بهش فکر کنیم. مغول‌ها مگه چند نفر بودن؟ چند نفر داشتن که بخوان بیان بر سرزمین‌های به این بزرگی حکومت کنن؟ مغولایی که دارن چین هم اداره میکنن، دارن روسیه هم اداره میکنن، بالاخره خودشون هم لابد جاهای خودشون هم هستن. یه سیستم اداری حکومتی بزرگی لازم دارن. نظام اداری رو که خوارزمشاهیان داشتن به هم زدن، ولی میدونستن برای اینکه بتونن بر ایران حکومت کنن یک نظام اداری قوی لازم دارن. اهداف نظامی دارن، اون اهداف نظامی یک پشتوانه اقتصادی و اداری لازم داره. میخواستن فتوحات رو ادامه بدن به سمت غرب دیگه. اونو لازم دارن. پول لازم دارن براش، برای اینکه پولو در بیارن باید درست بتونن اداره کنن. مغول‌ها وقتی که به ایران رسیدن یک سری تجربیاتی هم از سرزمین‌های شرقی داشتن. اونجاها رو گرفته بودن، یک سنت اداریای اونجا دیده بودن، خودشون توسعه پیدا کرده بودن. ضمن اینکه در ایران هم یک سنت اداری قدیمی از زمان ساسانی وجود داشت، میراث اداری بود، آدم‌هایی هم در ایران بودن، می‌خواستن این رو قاطی کنن، با اون چیزا ادغام کنن، با اون چیزایی که خودشون از شرق آورده بودن و با یک سیستم جدیدی بر ایران حکومت کنن. یعنی چی؟ مثلا مثال بزنیم. به سنت چینی میگن برای هر ایالتی، خیلی جالب، برای هر ایالتی یک حاکم نظامی میذاشتن، یک حاکم غیر نظامی.
مغولا هم همین کارو کردن. هر شهری که گرفتن براش 2 تا حاکم میذاشتن، یک شحنه میذاشتن، یه باسقاق میذاشتن. در شرایط صلح و ثبات قدرت دست شحنه بود. اگر طوری میشد که حاکم نظامی لازم بود، اختیارات اون باسقاق بیشتر میشد. اینا چیزی بود که از شرق آورده بودن اینجا. ولی بخش ایرانی هم داشت تو دیوانشون، گفتیم وزیر داشتن طبق سنت ایرانی. حالا یا وزیری که به سنت خانوادگی می آمد بالا یا به حکم سلطان می آمد و کارش هم این بود که امور مالی رو سامان بده. کار اصلیش این بود که مواظب باشه که پول به اندازه کافی برای نیروی نظامی که رکن اصلی حکومت داشته باشن. و وزیرایی داشتن ایلخانان بزرگ. اولین وزیری که داشت هولاکو خان که به ایران حمله کرد، وزیرش خواجه نصیرالدین طوسی بود. خواجه نصیرالدین طوسی حکیم ایرانی، یکی از دیگه برجسته ترین وزیران تاریخ ایران احتمالاً دیگه، در کنار خواجه نظام الملک و بزرگمهر و اینا دیگه بالات بهترین وزیرانی هستن که احتمالاً در تاریخ ایران بودن. خواجه نصیرالدین طوسی وزیر همین ایلخانان مغول بود، اولین ایلخان مغول بود. بعدن تازه وقتی که نوه هولاکو به حکومت رسید، یعنی ایلخان شد، قازان خان که اولین خانی هم بود که مسلمان شد، وزیر نفوذش بیشتر هم شد. دقیقاً که چی گفتم دیگه، یعنی خان مغول هم مسلمان شد بعد از یه مدتی. نه تنها مسلمونا و ایرانیا و اینا توی دستگاهشون بودن، خودشون مسلمان شدن اصلا. حالا جایگاه وزرا وزیرها ثابت نبود، یعنی بعضی وقتا رابطه بد میشد، یه طوری چیز میکردن، سرکوب میکردن، یعنی برخورد میکردن، میگرفتن جایگاه وزیر رو ازش میگرفتن که اونم باز یک سنتیه که در ایران غریبه نیست. ولی این سیستم وزیر داشتن رو از سنت اداری ایرانی آورده بودن. بعد وزیرها یک سری نواب داشتن در شهرهای مختلف یا نواب داشتن. وظیفه وزیر رو در شهر از طرف وزیر اونجا وظایفش رو انجام میدادن. بعد وزیر کسایی رو منصوب میکرد رو کار اینا، نظارت میکردن و فقط به وزیر و سلطان گزارش میدادن. داستان وزیرها رو در دوره ایلخانی بخونیم میبینیم که خیلی از اینا، حتی خیلی پرخدمات ترینشون، اینا نهایتاً کشته شدن. مثلا خواجه رشیدالدین کشته شد به دستور سلطان به خاطر یک توطئه‌ای یا شک به توطئه‌ای کشته شد، همونطوری که بسیاری از وزیرها در تاریخ ایران این بلا سرشون آمد. ولی اون چیزی که مشخصه، وزیرای این دوره همه ایرانی بودن و بسیاری از خدمات و پیشرفت‌ها به خاطر حضور همین وزیرها بود. شمس الدین جوینی، خواجه نصیرالدین طوسی، خواجه رشیدالدین فضلالله همدانی. و این اصلا میرسوندمون به جای مهمی. بعضی وقتا مینویسن که فرهنگ ایرانی مغول‌ها رو در خودش حل کرد، جذب شدن کامل، هر چی داشتن رها کردن. این به نظر نمیرسه تصویر دقیقی باشه، تصویر کاملی نیست. تصویر ممکنه خیلی خوشمون بیاد بعضی وقتا، ولی اینطوری نیست، واقعا تصویر دقیقی نیست. مثلا اینطوری نیست که حالا نمونه زبان دربار ایلخانی همش فارسی باشه. فارسی یکی از زبان‌هایی بوده احتمالاً که صحبت می‌شده. حالا چقدر صحبت می‌شده، مثلا هولاکو خان با خواجه نصیرالدین فارسی صحبت می‌کرد یا نه، نمیدونم، واقعا نمیدونیم. ولی اینو میدونیم حداقل این مشخصه تو فارسی اون روز و حتی تو فارسی امروزی که ما صحبت میکنیم رد پای زبون اون دوره و یک کلماتی که مغول‌ها آوردن هست. همین آقا و خاتون و خانوم و اینایی که ما میگیم اینا سوغات مغول‌ها هستن برای ما. همین سوغات هم فکر میکنم که کلمه‌ای که از اونجا از در واقع رودخانه فرهنگ مغولی وارد دریای زبان فارسی شده یا زبان دری شده. نمونه های دیگه هم هست، مخصوصا تو اصطلاحات دیوانی هست که اینا از دوره مغولی آمده اینجا جا افتاده. در آداب و فرهنگ ما هم حتما چیزهایی هست که اینا آوردن یا خودشون داشتن، از رسوم خودشون آوردن، مخصوصا که خیلی اهل خرافات و اینا بودن مغولا، یا از چین آوردن، چون اینا از اونجا هم به ایران خیلی چیز آوردن، وصل کردن. در امپراتوری گستردهشون که از چین گسترده بود تا غرب آمده بود، خیلی تسهیل شد رفت و آمد ایده ها. پیامدهای دراز مدتی داشت حکومت ایلخانان برای ایران و ایرانی و فرهنگ ایرانی. حتی در خاطره گذشتگان ما همش منفی نبود. اگر منفی بود اسم بچه‌هاشون رو چنگیز نمیذاشتن. اگه منفی بود بعضی از مورخین قاجار نسب قاجارها رو با افتخار به چنگیز نمیرسوندن.
ما میبینیم الان آدم‌های اسمشون چنگیزه، حالا بعدن آدم‌های اسمشون تیموره، الان ممکنه عجیب باشه ولی وقتی گذاشتن یعنی نگاه کاملا منفی نبوده. بعد مثلا یه خورده بریم وسیع‌تر نگاه کنیم. یه خورده ما الان داستان عباسیان رو هم گفتیم دیگه. حمله‌های مغول، حالا حمله آخر هولاکو خان به ایران چه کرد؟ هولاکو خانی که حتی یه جاهایی در تاریخ نویسی میگفتن که هولاکو مسلمان شده بود خودش، که تقریبا قطعی میدونیم که این دروغه، اینطوری نیست. ولی نکته جالب اینه که چرا میگفتن، چرا این دروغو میساختن، چرا میگفتن مسلمان شده؟ یه هدفی میخواستن بهش برسن دیگه. چرا مسلمان بودن هولاکو کمکشون میکرده؟ کمک میکرده برای رسیدن به چه هدفی؟ هر کسی که این دروغو درست میکرده از تاریخ نویسان. بگذاریم حمله هولاکو به ایران خواستم بگیم چیکار کرد. یک نگاه به این حمله و اون دوره اینه که حمله مغول‌ها حکومت ایرانی که ایرانی‌ها از ایران بر ایران حکومت کنند رو تسهیل کرد. حمله مغول‌ها برای ایرانیانی که همون موقع یک گروهیشون شیعه بودن خوبی‌هایی داشت. 2 دشمن شیعه‌های ایران رو از سر راه برداشت. هولاکو خان مغول هم خلافت عباسی رو منقرض کرد، هم دژ اسماعیلی‌ها رو فتح کرد. خلافت عباسی که میدونیم از همون اول با شیعیان یا با علویان خوب نبود. اینو دارم برای این میگم که ایلخانان خدماتی به ایران انگار داشتن، خدماتی به شیعه ها داشتن. یعنی هم شیعیان و هم ایرانی ها اینا داشتن در حکومت مغولان نقش مهمی میگرفتن. همونطوری که تو حکومت عباسی هم یه دوره‌های گفتیم وزرای ایرانی و وزیرای شیعه داشتن که داشتن نقش مهمی میگرفتن. حتی مورخینی میگن ایرانی ها همونطور که در شکست دادن امویان و برآمدن عباسیان نقش مهمی داشتن، اینجا هم در برانداختن خلافت عباسی بازیگر مهمی بودن. هرچند به هر حال اونی که پیچیده شد تو فرش و حکومتش بر افتاد خلیفه پیغمبر بود و با فرو ریختن خلافت عباسی روزگار مسلمان ها تیره و تار شده بود. اسلام در خطر نابودی بود تو ذهنشون حداقل، چون مغولا که مسلمون نبودن. ولی اینم بود که خواجه نصیرالدین کنار هولاکو خان بود و بسیاری از روایتایی که به دست ما رسیده اینه که تلاش کرد که به شیوه‌های مختلفی مثلا جلوشو بگیری که همه کتابخونه‌های بغداد رو نابود نکنن، که دانشمندای مسلمون رو بعداً جمع کنن بیارن در مراغه، تو اون رصدخونه‌ای که در مراغه درست کرده بود، که استفاده کنه از رابطش با هولاکو خان که به مسلمونا خیلی آسیب بیشتری نرسه. بعد از هولاکو هم جانشینانش که حالا سختگیری زیادی هم درباره مسائل دینی نداشتن، به شیعیان امکان فعالیت و رشد دادن، تو دربار هم ازشون استفاده کردن. اون قازان خان نوش هم که گفتیم اصلا مسلمون شد، اسمشو گذاشت محمود، اسلام شد دین رسمی، یعنی اسلام رو دین رسمی اعلام کرد که حالا بعضی از مغولان با این کار مخالف بودن. این قازان خان خودش به امامای شیعه علاقه‌مند بود، میگفتن که اون دوره است که مرثیه خوندن و شعر مذهبی در سوگ امام حسین خوندن و اینا رواج پیدا کرد. حتی بعضیا میگن شیعه شد، میگن تو شهرهای دارالسیاده درست کرد که مثلا شیعه ها یک جاهایی داشته باشن، همونطوری که دانشمندا داشتن و متصوفه داشتن و طلبه ها داشتن و اینا، شیعه ها هم یه جاهایی داشته باشن که بعداً خودشون حالا به اینا چیزای اضافه کردن. این تصویره چقدر شبیه به اون تصویری که ما از حکومت مغولان در ایران داریم درباره حکومتی صحبت بکنیم دیگه با رنگ و بوی ایرانی، از نظر وسعت و شکوهش با ساسانیان قابل مقایسه است، از نظر وحدت جغرافیایی و استقلال سیاسی و اجتماعی با دوره صفویه قابل مقایسه است. حتی علت این که من انقدر شیعه رو تکرار کردم اینه، حتی وقتی دارن گسترش شیعه رو در ایران بررسی میکنن، دوره ایلخانی دوره مهمی میشه، چون مغولا در زمینه دین با تساهل و تسامح برخورد میکردن اصطلاحاً، مثل حکومت‌های قبلی شیعه ها توش تحت فشار و آزار نبودن. حتی خان بعد از قازان خان و اونم بهش گفتن بیا برو مسلمون بشو، رفت بغداد، علامه هلی رو دید، فقیه بزرگ شیعه بود دیگه، اونو برداشت آورد سلطانیه با دانشمندان سنی گفتگو بکنه و آخرش هم میگن اصلا شیعه شد، اسم امامای شیعه اومد رو سکه ها و اسم خودش هم شد سلطان محمد خدابنده و شیعه رو میگن مذهب رسمی کرد، در حالی که بیشتر مردم سنی بودن و البته بعد سر همینم میگن که پس گرفت یا اصلا خودش دوباره سنی شد و اینا، کاری به اینش نداریم. ولی اینکه شیعه ها دستشون برای کار و فعالیت بازتر شد در ایران ایلخانی،
عموماً پذیرفته شده است و این زمینه ساز گسترش شیعه شد در ایران و این نزدیکی به فرهنگ ایرانی و این مسلمون شدن خان و دربار و اینا یه مقدار فاصله هم انداخت بین ایلخانانی که در ایران بودن و بقیه مغول‌هایی که جاهای دیگه بودن. گفتن اینا از ریشه مغولیشون دور شدن، رابطه‌شون با دستگاه مغولی خارج از ایران انگار قطع شد. حالا این مسئله دین و مذهب و دیوان و ایناست که گفتیم. به جز این حرفای دیگه هم میشه زد. در مراغه گفتیم رصدخونه درست کردن. چرا رصدخونه درست کردن؟ شاید چون شاه خوشش میامد. همونطوری که رشد مراکز علمی در بغداد دوره عباسی به تشویق وزیران بود، ولی به خاطر اینم بود که علاقه و کنجکاوی علمی خلیفه پشتیبانش بود. اینجا هم انگار هولاکو خان خیلی علاقه داشت به این که از روی ستاره ها بخونن، پیشگویی کنن، راهنمایی کنن و اینها. خیلی اهل جاد و جنبل و اینا بودن مغولا و طالع سعد و نحس و اینا هم یه مقداریش در فرهنگ ما هست، یادگاری اونهاست انگار. و از خواجه نصیرالدین طوسی مشورت می‌خواست که ستاره ها رو بخونه و بگو چه خبره. اونم یک منجمان زبده‌ای آورده بود رو تپه بلندی در مراغه رصدخونه‌ای درست کرد، یک بنای عظیم گنبدی. بعد همونجا کتابخونه مفصلی و دانشمندان اونجا جمع کردن و کتابا رو گفتیم وقتی رفتن اینا بغداد رو گرفتن، کتابا رو ریختن به دجله سیاه شد. کتاب‌هایی رو از بغداد نجات داد خواجه نصیرالدین، آورد با خودش بغداد. کتاب‌های از شام آورد، از موصل آورد، از خراسان آورد و توی این کتابخونه جمع کردن. ابزارهای نجومی، نقشه‌های 7 اقلیم، تصاویر جزیره‌ها و دریاها و طول روز و شب و حساب بکنیم و یک کره زمینی درست کرده بودن از جنس خمیر کاغذ اول، بعد یک کره فلزی اونجا درست کردن داشتن. محل درس و بحث شد برای دانشمندانی توی همه سرزمین‌های مغول، از چین تا ایران تا سرزمین مملوک‌ها که همسایه اینها بودن، می آمدن اینجا درس و بحث می کردن. و پول از کجا می آوردن؟ اینجا هم یه ابتکار جالبیه. پول یک همچین پژوهشگاه علمی رو از کجا می آوردن؟ میگن ابتکار منحصر به فردی که تو رصدخانه مراغه اتفاق افتاد برای اولین بار بود که هزینه‌هاش از طریق درآمدهای حاصل از وقف تأمین میشد. پایه‌گذار این سنت هم میگن احتمالاً خواجه نصیر بود، به خاطر اینکه علاوه بر اینکه وزیر بود، منصب اداره موقوفات ایلخانی هم دست خودش بود. 10% درآمد وقف رو گذاشته بود برای ساختن رصدخانه مراغه. حالا رصدخانه‌ای که دست خودش بود و بعدم دست پسراش بود و 40 سال کلاً فعال بود. منجمان معروفی اومدن کار کردن، مکتب مراغه پایه‌گذاری شد که تأثیرم داشت روی سنت‌های نجومی بعد خودش. اینم حرکت مهمیه دیگه، به خاطر اینکه تا قبل از این مراکز علمی که بود، اصلش تمرکزش برای کارهای دینی بود، هرچند که کار پژوهش‌های دیگه هم توش انجام میشد. اینجا ولی مرکز پژوهش در علوم غیر دینی شد. قبل از این مرکزی برای پژوهش در حوزه علوم سکولار اصطلاحاً نداشتیم. پژوهش‌های غیر دینی اگه میشد دانشمندان تو خونه خودشون میکردن. بعضیا اصلا میگن این رصدخونه بیشتر برای همین کار پژوهش و جمع شدن دانشمندا و اینا بود تا اینکه برای رصد کردن باشه. دانشمندا از جاهای مختلف می آمدن کتاباشون هم می آوردن و یک مرکز مهم تألیف کتاب هم بوده. در زمان خود خواجه نصیر خیلی کار رصد انجام نمی شده. کارهای رصد انگار مال بعد از خودش و زمان پسراشه و که حالا البته اینا یه نظریه است دیگه، ممکنه همه موافقش نباشه، یعنی همه موافقش نیستن قطعا. و حواسمون باشه خواجه نصیر که میگیم که وزیر بود، ولی اینطوری نیست که مثلا یه سیاستمدار فقط بوده باشه، یک دبیری باشه دیگه. خواجه نصیر یک دانشمندی بود، یک حکیم بود، یک همه چیزدان بود. آدمیه که از نظر دانشش در ریاضیات، در نجوم، در فلسفه، در کلام شیعی اینا در طول تاریخ ستایش شده است. بیش از هر چیز یک دانشمند مهم و تأثیرگذاره که البته وارد سیاست هم شد و مشاوره های زیادی به هولاکو خان داد، هم در مقابله با اسماعیلیون، هم در فتح بغداد و هم در امور حکومتی دیگه. و فقط هم ایشون نیست، رشیدالدین فضلالله همدانی هم گفتیم، اینم یکی از دانشمندای مهم دوره مغولیه که اینم مثل خواجه نصیر وارد سیاست شد و کارهای مهمی کرد برای ایران. مثل عموش، مثل اقوامش، ایشون هم طبابت رو به عنوان شغل انتخاب کرده بود. مثل خواجه نصیر ایشون هم با خانواده‌اش در قلعه های اسماعیلیه زندگی می‌کردن. وقتی مغول‌ها اونا رو از بین بردن،
اینم مثل خواجه نصیر به خاطر توجهی که مغولا به دانشش داشتن چیز شد، مورد توجهشون شد، آمد تو دستگاه حکومت رو رشد کرد و در زمان اون قازان خان وزیر شد و ایشون هم دانشمندی بود که اصلاحات زیادی کرد، از جمله در امور مالی و خزانه و اینها. در دوره قرون وسطا داریم صحبت میکنیم، قرن 13، اواخر قرن 13، قرن 14، اروپا در قرون وسطاست. توجه اصلی به دانش دینیه. حالا دانشگاه‌هایی هستن که به علوم غیر دینی هم کمک میکنن، ولی اینا کم کم در مقابل کلیسا قرار میگیرن. هرچند خود کلیساست که اینا رو درست کرده یا کمک کرده تأسیس بشن که مثلا متون مقدس بهتر فهمیده بشن، ولی دارن جلوی هم قرار میگیرن. در این دوره است که یافته‌های جدید دانش پزشکی رو چینی‌ها در واقع از مغولان چین میاد این طرف، با بیزانس مکاتبه علمی میکنن. تبریز میشه شهر خیلی زنده‌ای از نظر علمی، از نظر فرهنگی. نظام مالیاتی درست میشه، اصلاح میشه، در واقع بیمارستان میسازن، خیریه میسازن، کارهایی که مثلا برای راحتی رعایا باشه اصطلاحاً. ربع رشیدی رو خواجه رشیدالدین درست میکنه، کتاب خیلی مهمی مینویسه به نام جامع التواریخ. اینم نکته مهمیه. مغولا چون خودشون صحرانشین و کوچرو و اینها بودن، همخوانی با زندگی شهری و روستایی نداشتن، ولی وقتی قرار شد در ایران بیان زندگی کنن و حکومت کنن، حالا اولش که رفته بودن سمت این که همه جا رو بکنن مرتع و چراگاه و اینا، بعد دیدن که نه، خب شهر و روستا هم خوبه و بالاخره یه صفای خاصی هم این داره و تصمیم گرفتن بمونن. تدبیر اندیشمندانی هم که مشاورینشون بودن بود. خلاصه اینا هم پسندیدن و اصلا قرار شد که در شهر زندگی کنن. هرچند یه مقداری مشکل داشتن، می اومدن اطراف بعضی از شهرها مثلا تبریز یه محله‌های شهرک‌هایی درست می‌کردن اونطوری که خودشون دوست داشتن، مثل قازانیه که در دوره قازان خان ساخته بودن در قبر تبریز و یک مقبره هم واسه خودشون جا درست کرده بودن. همونجا این ربع رشیدی هم ساخته بودن در شرق تبریز. رشیدالدین فضلالله همدانی ساخته بود. خودش میگه به خاطر علاقش به علم و دانش بود، برای اینکه اهل علم رو بتونه اونجا جمع بکنه و هم صحبتشون بشه و کلی خونه و کاروانسرا و مغازه و باغ و آسیاب و شربافی و کاغذسازی و اینها اونجا ساخته بودن. دانشمند و طلاب و اینا اونجا جمع کردن، براشون مقرری تعیین کرده بودن. یک مجمع علمی در حد اون موقع بالاخره تا یه حدی بین‌المللی هم درست کرده بودن. اونم جای مهمی بود که البته بعد از اینکه رشیدالدین رو کشتن غارت شد و ویران شد. وقفنامه اون ربع رشیدی هم یک سند مهم تاریخیه که توش اموال مختلفش رو در قلمرو ایلخانی از یزد تا آسیای صغیر همه رو فهرست کرده، همه رو وقف کرده. آدمیه که یک حرکت مهمی کرده در تاریخ نگاری ایرانی. ایشون آدمیه که کتاب جامع التواریخ رو نوشته. میگن شروع تاریخ نگاری ایرانی بعد از ساسانی این کتاب بود. خیلی البته بحث هست در مورد اینکه چقدر چیزایی که توش هست درسته، چقدر معتبره، چقدر نیست، چون بالاخره مغولا میخواستن تاریخ خودشون رو بنویسن. مثل عربا دوست داشتن اینا هم که نسب نامه قبیله ایشون رو حفظ کنن. بعد گفته بودن که ازدواج با همخون یا به قول خودشون هم استخوان خودشون ممنوعه، بر همین نسب نامه لازم داشتن که ببینن با کی میشه ازدواج کرد، با کی نمیشه ازدواج کرد. کلن هم میخواستن اسمشون و تاریخشون و تأثیراتشون و سنتشون ثبت بشه و بر همین هم قازان خان دستور داد به رشیدالدین که تاریخ قبایل مغول و نیاکان چنگیز و اینها رو بنویسه. و تو اینا خیلی هم خوب افسانه بوده، قطعا هست، حتما، ولی این میشه از قازان خان خودش تعریف میکرد، خودش داستان تاریخ و داستانهای مغول و تاریخ مغول و اینا رو میدونست، تعریف میکرد و رشیدالدین اینها رو مینوشت و توی کتابش آورده خیلیاشون. بعد تاریخ مغول رو که داشت، تاریخ کلی سرزمین ها و حکومت های دیگر هم آورد و تاریخ اقوام و جغرافیا رو هم اضافه کرد. یک چیز عظیمی شد از تاریخ آسیا، قوم شناسی، مردم شناسی، آداب و رسوم ملل و نهل. بعد حالا تاریخ حمله مغول به ایران، همونجا میگه که وقتی چنگیز به ایران حمله کرد برای مردم سخنرانی کرد. اینو ممکنه شنیده باشیم، منبع اولش اینجاست. میگه اولین بار که چنگیز به ایران حمله کرد صحبت کرد برای مردم، گفت من عذاب خدا هستم برای شما. گفت سلطان محمد خوارزمشاه کاربده رو کرده و من دیگه مجبورم.
شما و بزرگان شما گناه بزرگی کردین، خدا عذاب بزرگی رو که من باشم نازل کرده برای شما. بگذاریم. خلاصه این کتاب نوشته شد و بجز این کتاب نوشتن و اینا، همینطور که گفتیم در زمینه‌هایی از علم و فلسفه و علوم عقلی و اینا در دوره مغول رشد قابل توجهی در ایران اتفاق افتاد. مراکز آموزشی مهمی ساخته شد. به عنوان دلیلش هم چیزهای مختلفی رو گفتن. هم گفتن که بالاخره یه عقل گرایانی اومدن بر نهادهای علمی و آموزشی حاکم شدن، توی دولت آمدن. گفتن تسامح مذهبی ایلخانان باعث شده. نظام وقف که یک تغییری کرده میگن خیلی مؤثر بوده. گستردگی امپراتوری مغول میگن خیلی مؤثر بوده. حالا واقعا من کاری به چراهاش ندارم، به خاطر اینکه دیگه موضوع خیلی تخصصی تر و اینا میشه، توی اون تحلیلش نمیخوام بریم. ولی همین که چه اتفاقی افتاد فکر کنم برای خیلی از ماها تازگی داره. در علم و دانش و اینها چه اتفاقی افتاد، در معماری چه اتفاقی افتاد. چون معماری دوره ایلخانی البته دنباله معماری دوره سلجوقیه، ولی مهمه، مخصوصا پادشاهان آخر ایلخانی که از اونها اثر معماری برای ما به جا مونده و آثار معماری اونها هم به دستور وزیرای ایرانیشون ساخته شده و مردم ایران هم بودن که اینها رو ساختن. اینا چیزای مهمه. اینا هم جزء یادگارای ملموس دوره ایلخانیه برای ما. پادشاهای ایلخانی خیلی تو قصرشون نمیرفتن، واقعا به شیوه دوران صحرانشینی همون ییلاق و قشلاق میرفتن که ییلاق و قشلاق هم از آهنگش حدس میزنم، چک نکردم، فکر میکنم که یادگار همون دوره است برای ما. ولی اینا خلاصه خیلی تو چادر میموندن و اینا، ولی با الهام از معماری دوره سلجوقی گنبدها و مناره ها رو بلند کردن. خیلی بناهای اون دوره از بین رفته، ولی بالاخره در سلطانیه و تبریز و سمت آذربایجان یه آثاری مونده. مهمترینش دیگه گنبد سلطانی است که مقبره یکی از همین ایلخانان هم هست و واقعا برای اون موقع نقطه عطف مهمی بوده. همون سلطان محمد خدابنده اینجا دفنه، اینجا رو گفته بود بسازن پیکر علی ابن ابی طالب رو، امام اول شیعیان رو منتقل کنن بیارن اینجا. 10 سالی هم طول کشید تا ساختنش. اینم اثر معماری مهمی شد. اینا آثار ملموسش. آثار غیر ملموسش هم شاید دیگه بزرگترینش و اثرش اون وقتی ببینیم که 1.5 قرن بعد از رفتن ایلخانان مغول پادشاهی صفوی در ایران درست میشه. این خیلی به نظر من جالبه، چون ما وقتی میگیم اینا از نظر دینی تساهل و تسامح داشتن، یعنی فضا این بود که ادیان و رویکردهای مختلف و اینا میتونن یه مقدار رشد بکنن. یه چیزی که رشد میکنه عرفان و تصوفه. هم یه زمینه‌ای براش اول ویدیو گفتیم که بالاخره شکوه از وضعیت و پناه بردن به اینها و اینا هست. اینم بود که درویش‌های کارهای خارق‌العاده‌ای می‌کردن، مغول‌ها خوششون می‌آمد. ولی حالا دلیلش هرچی که بود، نتیجه این شد که این عصر طلایی تصوف در ایران شد. میگن تشیعی که با تصوف قاطی شد یک خوانش خاصی از تشیع بود، یا تشیع افراط‌گرایانه یا تشیع قالیانه بود. رشد تصوف و جنبش‌های صوفیانه در این دوره و البته حالا سالهای بعدش، علاقه و احترام مغول‌ها به پیران طریقت و پیران عرفان و اینها قدرت اینها رو زیاد کرد. و این برای ما جالب میشه وقتی میبینیم 160 سال بعد از اینا یک نوجوانی به نام شاه اسماعیل از نوادگان شیخ صفی‌الدین اردبیلی از لاهیجان قیام میکنه، راه میفته میاد، یه گروهی هم اینو منجی میبینن، مرشد کامل میبیننش. این ریشش از یه نظرهایی در همین دوره ایلخانی دیگه. همین که شاه اسماعیل نواده شیخ صفی‌الدین اردبیلیه، که شیخ صفی‌الدین اردبیلی در عصر ایلخانی بود که مهم شد. شیخ صفی‌الدین شاگرد، داماد و جانشین یکی بود به نام شیخ زاهد گیلانی، پیر تصوف در دوره ایلخانی. از همون موقع هم ایشون قدرت گرفت، نوادگانش هم قدرت گرفتن. قدرتش اول مذهبی بود، بعد قدرت مالی شد، زمین گرفتن، روستاهایی گرفتن و بعداً ظرف چند دهه و اینها شد یک قدرت سیاسی. توی ویدیوی شاه اسماعیل 3 سال پیش یه خورده قصهشو گفتیم. اینا هم اول شیعه نبودن، سنی بودن. اصلا شروعشون مال زمانی بود که در ایران شیعه خیلی زیاد نبود، شیعه 12 امامی از اون هم کمتر بود. ولی همینایی هم که بودن در دوره ایلخانی تحرک و فعالیتشون زیاد شد. بجز این اصلا ایده های منجیگرایانه هم خیلی اون موقع رونق گرفت.
در موقعیت‌های سخت همیشه یکی از واکنش‌ها میتونه امید به این باشه که یک منجی از راه برسه دیگه، یک اسطوره‌ای که بیاد با اومدنش همه چی خوب بشه. جلال الدین خوارزمشاه گفتم که در حمله دوم مغول فرار کرد و زد به رود سند و گفتن کشته نشد، فرار کرد، معلوم نیست چی شد و اینا. اینو میگفتن مردم که برمیگرده، میگفتن این یک منجیه که غیب شده، برمیگرده ما رو از مغول نجات میده. میگفتن رفته هند، میگفتن غیب شده ولی برمیگرده. سرنوشتش همچنان در حاله ای از ابهامه. در ذهن مردم شد منجی و اسطوره‌ای که منتظر بودن که بیاد و نجاتشون بده. خیلی از کسایی که میخواستن علیه مغولان مبارزه کنن میگفتن که ما جلال الدینیم، یا میگفتن روحش در ما حلول کرده. بازار جلال الدین‌های دروغین گرم شده بود. بعدن هم شیعیان 12 امامی که منتظر امام مهدی بودند وقتی شرایط رو خیلی سخت میدیدن میگفتن الان آخرالزمانه، اون آخرالزمانی که میگفتن الانه. و بعضیاشون که میخواستن حرکت‌های بکنن میگفتن که مهدی موعود ماییم. یه پدیده‌های جالب دیگه هم تو اون دوره داریم، اینا هم بر ما یه زنگ آشنایی داره، خیلی جالبه که از اون دوره است. فتوت، فتیان، اینا یه جوانمردانی بودن که از فقرا دستگیری میکردن. بعد حالا شرایط مناسب میشد ممکن بود یه حرکتی هم بکنن، یه جای قدرت رو هم بگیرن. یا عیاران که مثلا یه حال رابین هودی داشتن، از طبقات پایین جامعه بودن البته خودشون، ولی میرفتن از آدم بدا میدزدیدن، غارت میکردن، به مردم میرسیدن. تو حال و هوای نزدیک به این قصه ها شاید قصه سربداران رو شنیده باشیم. یه گروه عیار شیعه‌ای بودن بر علیه مغولا قیام کردن، یه موفقیتایی هم به دست آورده بودن و اینا. تو اونا البته از اینا هست، عالم شیعه هم هست. توی قصهشون نریم. اینا مال وقتایی که حکومت ایلخانی ضعیف شده بود، منفعل شده بود و دیگه حالا نهایتاً هم به عنوان حکومت متمرکز میدونیم از هم پاشید. دوره عصر فترت شروع شد و پایان ایلخانیان شروع شد و اینها. ولی موضوعی که این تیکه هایی که بعداً در تاریخ ایران زیاد میبینیم، اینا ریشه های خیلی هاشو میشه تو زمان ایلخانی خیلی برجسته دید، ریشه به وجود آمدنش یا رشد کردنش. پس یه بار خلاصه داستان مغول‌ها در ایران رو اینطوری ببینیم. 1219 اولین بار مغول‌ها با چنگیز به یک سری از شهرهای ایران حمله کردند. بعد در طول 37 سال با 3 کارزار سنگین به سرزمین‌های ایران حمله کردند. نهایتاً تقریباً همه حکومت‌های توی فلات ایران رو شکست دادن و بعدم در کمتر از یک قرنی که بر ایران حکومت کردند در تحت عنوان ایلخانان مغول، به شکل غیر منتظره‌ای دوره‌ای از شکوفایی هنر و فرهنگ ایرانی رو زمینه سازی کردند. دوره‌ای که توش هویت ایرانی حتی زنده شد. مغولا خودشون مسلمون شدن، سیستم اداره کشور رو ترکیبی گذاشتن از سنت‌های خودشون روی چارچوب سیستم اداری ایرانی و دوران مهمی از تاریخ ایران واقعا در دوره اینها گذشت. از نظر فرهنگی، علمی، معماری دوره پربار و مهمی بود. تصویر اون دوره رو تو مینیاتورا می‌بینیم. تو سفرنامه ابن بطوطه می‌بینیم که از آثار مهم اون دوره است. خیلی من دوست دارم که یک مروری رو اون یه دفعه داشته باشیم. و بعدم البته نهایتاً قدرت خان کم میشه و کمتر میتونن توافق کنن روی یک نفری و قدرت تجزیه میشه و تا دفعه بعد که اصلا یک حکومت مغولی دیگری تشکیل بشه در ایران، باز از بازماندگان ادعایی چنگیز، این بار به نام تیمور لنگ و تیموریان. بین برافتادن ایلخانان و برآمدن صفویه در ایران 166 سال فاصله است و فکر میکنم الان که یک کمی از ایران دوره ایلخانی شنیدیم و دیدیم، بهتر بتونیم بفهمیم که چی شد که در ایران 1500 خاندان صفوی با اون پیشینه عرفانی، با این حاله منجیگرایانه دور شاه اسماعیل، با اون قدر اهمیت برای مذهب شیعه به قدرت رسیدن. داستان ایران قرن 16 و شاه اسماعیل و صفویه رو توی این ویدیوها میتونید ببینید.